کلن اعراب بیشتر بن قصیده سرا بودن، شعر لیریک خیلی کمه در زبان عربی و عشق و عاشقیاش هم تو هم قصیده گفتن و قصیده ها معمولا یک وزن سنگینی داره. قفا نبک من ذکرا حبیب و منزلی علا کل شیء ما خل الله باطلو و کل نعیم لا محالت زائلو. یا مثلا شعرهای ابن فارس با اینکه خیلی چیزه ولی بازم وزنش سنگین و چیزه. مثلا فرض کنید خف فسیر و تعید یا هادی، یعنی زیاتون رو ای کاساربان آیستران، این سعدی از همجی گرفته. خف فسیر و تعید یا هادی انما انت سائقون به فعادی، داری قلب من میبری کجا داری بیر بیتوندی. ما تر العیس بین سوقن و شوقن، مثلا فعلاتون فعول، این وزنیست که ما اون وزن رو باش نمیتونیم رقص آگین چیز نیست، آکنده از شور و رقص نیست اینا. ما تر العیس بین سوقن و شوقن لربیع ربو قرصا سوادی. این شطرها چطور میبینی؟ اینها بین سوق و شوق هستن. آدم باید بین سوق و شوق باشه، یعنی از یه طرف داره میره از طرف شوق داره. بهترین حالت آدم اینه که داره شائقانه سوق میکنه، سائق شائق. ما تر العیس، این شطور چطور میبینی؟ بین سوق و شوق لربیع، به کجا دارن میرن اینا؟ لربیع ربوع، دارن میرن به بهار بهاران، اون بهار همه بهارها که این بهارها یه امضای کوچیکی از اون بهار هستن. لربیع ربوع، دارن میرن به سمت اون. در چه حالتی؟ در حالی که قرصا سوادی، هم تشنه شون هم گرسنه شون. آدم تشنه و گرسنه با شوق داره میره به یه باقی، به یک مهمانی، به یه ضیافتی. این چقدر لذت بخشی که همه چیزا رو تحمل میکنه، تشنگی و سختی راه و همه اینا رو تحمل میکنه برای اینکه